نسخه پهپادی آن مجهز به انواع فناوری‌های روز و تصور کنید تنها 10 سال از امروز گذشته است. آسمان ایران آرام به نظر می رسد، اما در یکی از پایگاه‌های هوایی پشت درهای بسته پروژه‌ای در حال آزمایش است که اگر روزی به مرحله عملیاتی برسد می تواند بزرگترین تحول تاریخ نیروی هوایی ایران پس از دهه‌ها باشد. پروژه‌ای که برخلاف تصور بسیاری تنها درباره ساخت یک جنگنده جدید نیست، بلکه هدف آن تغییر کامل شیوه نبرد هوایی است. اما این پروژه چه میتواند باشد و چرا برخی تحلیلگران معتقدند آینده جنگ‌های هوایی دیگر به تعداد جنگنده‌ها وابسته نخواهد بود؟ با هر گونه تهدید علاوه بر حفظ تجهیزات. برای پاسخ به این سوال باید ابتدا به یک واقعیت مهم توجه کنیم. قدرت هوایی امروز دیگر تنها با تعداد هواپیماها سنجیده نمی شود. در گذشته هر کشوری که جنگنده های بیشتری داشت معمولاً برتری هوایی را نیز در اختیار می گرفت. اما اکنون شرایط تغییر کرده است. جنگنده، رادار، پهپاد، ماهواره، سامانه‌های جنگ الکترونیک و هوش مصنوعی همگی به اجزای یک شبکه بزرگ تبدیل شده‌اند. کشوری که بتواند این اجزا را بهتر به یکدیگر متصل کند، معمولاً دست بالا را خواهد داشت. حالا تصور کنید ایران پروژه‌ای را آغاز کرده که هدف اصلی آن ساخت یک شبکه رزمی هوشمند است. در این پروژه جنگنده دیگر تنها یک هواپیما نیست، بلکه به یک مرکز فرماندهی پرنده تبدیل می شود. هر جنگنده می تواند اطلاعات را از رادارهای زمینی، پهپادهای شناسایی، سامانه‌های پدافندی و حتی سایر هواپیماها دریافت کند و در همان لحظه تصویر کاملی از میدان نبرد داشته باشد. در این سناریوی فرضی صبح یک روز عادی است. چندین پهپاد شناسایی صدها کیلومتر دورتر در حال پرواز هستند. آنها بدون شلیک حتی یک گلوله اطلاعات دقیقی از وضعیت آسمان جمع‌آوری می‌کنند. این اطلاعات بلافاصله به جنگنده های گشتی منتقل می شود. خلبان دیگر مجبور نیست فقط به رادارهای هواپیمای خود اعتماد کند. او چشم 10 سامانه مختلف را در اختیار دارد. اما شاید مهمترین بخش این پروژه هوش مصنوعی باشد. تصور کنید سامانه‌ای که بتواند در کسری از ثانیه هزاران داده را تحلیل کند، مسیر احتمالی تهدیدها را پیش بینی کند و حتی بهترین تاکتیک را به خلبان پیشنهاد دهد. در گذشته چنین تصمیم‌هایی چند دقیقه زمان می‌برد، اما در آینده ممکن است همه این محاسبات تنها در چند ثانیه انجام شوند. برخی کارشناسان معتقدند تحول واقعی نیروی هوایی آینده نه در ساخت سریع‌ترین جنگنده، بلکه در ساخت هوشمندترین شبکه عملیاتی خواهد بود. اگر این تحلیل درست باشد، پروژه آینده ایران نیز احتمالاً بیش از آن که روی یک هواپیمای خاص متمرکز باشد، روی اتصال همه تجهیزات به یکدیگر تمرکز خواهد کرد. در ادامه این سناریو ناگهان چند هدف ناشناس در فاصله بسیار دور شناسایی می شوند. در سیستم های قدیمی هر جنگنده باید به طور مستقل هدف را پیدا می کرد، اما اکنون همه اطلاعات میان واحدها به اشتراک گذاشته می شود. جنگنده‌ای که حتی هنوز هدف را با رادار خود ندیده است می تواند با استفاده از اطلاعات شبکه از موقعیت آن آگاه شود. این همان مفهومی است که در جهان امروز با عنوان نبرد شبکه محور شناخته می شود. اما پروژه جدید فقط به ارتباط میان جنگنده ها محدود نمی شود. تصور کنید هر جنگنده بتواند چندین پهپاد رزمی را نیز هدایت کند. این پهپادها جلوتر از هواپیمای سرنشیندار حرکت می کنند، اطلاعات جمع آوری می کنند، جنگ الکترونیک انجام می دهند یا حتی در برخی مأموریت ها نقش حامل تسلیحات را بر عهده می گیرند. در چنین حالتی جنگنده اصلی دیگر تنها نیست، بلکه فرمانده یک گروه پروازی هوشمند خواهد بود.
این ایده که در بسیاری از کشورهای پیشرفته نیز در حال بررسی است، میتواند آینده نبردهای هوایی را تغییر دهد، زیرا در صورت از دست رفتن یک پهپاد جان خلبان به خطر نمی‌افتد و مأموریت همچنان ادامه پیدا می‌کند. از سوی دیگر حضور همزمان چندین پهپاد میتواند توان شناسایی و انعطاف عملیاتی را به شکل چشمگیری افزایش دهد. در بخش دیگری از این پروژه فرضی، سامانه‌های جنگ الکترونیک نیز ارتقا پیدا کردند. امروز بسیاری از نبردها پیش از شلیک نخستین موشک آغاز می‌شوند. اخلال در ارتباطات، فریب رادارها و محافظت از سامانه‌های خودی بخش مهمی از جنگ مدرن است. اگر یک جنگنده بتواند علاوه بر مأموریت رزمی در حوزه جنگ الکترونیک نیز نقش مؤثری ایفا کند، ارزش عملیاتی آن چند برابر خواهد شد. یکی دیگر از تحولاتی که میتواند آینده نیروی هوایی را تغییر دهد، استفاده گسترده از تسلیحات هوشمند است. در پروژه فرضی ما، موشک‌ها و بمب‌ها تنها سلاح‌های هدایت شونده نیستند، بلکه در طول مسیر نیز اطلاعات جدید دریافت می‌کنند و در صورت تغییر شرایط مسیر خود را اصلاح می‌کنند. این موضوع احتمال موفقیت مأموریت را افزایش می‌دهد. اما شاید بزرگترین تحول در آموزش خلبانان رخ دهد. پروژه جدید از شبیه سازی پیشرفته و فناوری واقعیت مجازی استفاده می کند. خلبان می تواند پیش از اولین پرواز واقعی 10 سناریوی پیچیده را تجربه کند، از مقابله با جنگنده های پیشرفته گرفته تا اولین رویارویی با حملات پهپادی و جنگ الکترونیک. چنین آموزشی باعث می شود آمادگی عملیاتی بدون افزایش هزینه پروازهای واقعی ارتقا پیدا کند. در ادامه سناریو، فرمانده مرکز عملیات هوایی تنها با نگاه کردن به یک نمایشگر موقعیت تمام هواپیماها، پهپادها، سامانه‌های پدافندی و تهدیدهای احتمالی را مشاهده می کند. هر واحد اطلاعات خود را در اختیار دیگران قرار می دهد و هیچ بخشی به صورت مستقل عمل نمی کند. این همان مفهومی است که بسیاری از کارشناسان آن را آینده جنگ‌های هوایی می دانند. البته باید به یک نکته مهم نیز توجه کرد. تا کنون هیچ پروژه رسمی با این مشخصات از سوی ایران معرفی نشده است و آنچه گفته شد یک سناریوی تحلیلی و آینده نگر بر اساس روندهای جهانی در فناوری نظامی است. اما اگر روزی چنین پروژه‌ای عملیاتی شود، تأثیر آن احتمالاً بسیار فراتر از خرید چند جنگنده جدید خواهد بود. در نهایت شاید پروژه‌ای که واقعاً بتواند نیروی هوایی ایران را متحول کند، نه یک هواپیمای تازه، نه یک موشک جدید و نه حتی یک رادار قدرتمند باشد، بلکه ساخت یک اکوسیستم هوشمند باشد که در آن تمام اجزای قدرت هوایی مانند قطعات یک پازل در کنار هم قرار بگیرند. در آن صورت برتری تنها با سرعت یا تعداد جنگنده‌ها تعیین نمی شود، بلکه با سرعت انتقال اطلاعات، کیفیت تصمیم گیری و هماهنگی میان همه سامانه‌ها رقم خواهد خورد. شاید آینده نیروی هوایی دقیقاً از همین نقطه آغاز شود، جایی که فناوری، هوش مصنوعی، پهپادها و جنگنده‌های سرنشیندار در کنار هم نسل تازه‌ای از قدرت هوایی را تشکیل دهند. دوستان، یک سوال: به نظر شما ایران برای ساخت یک جنگنده جدید چه امکاناتی را فراهم می کند؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.